اولین چیزی که موقع چادر زدن باید بهش توجه کنیم و اولین کاری که باید بکنیم اینه که یک مکان خوب برای چادر زدن پیدا کنیم. این مکان ویژگیش چی باید باشه؟ صاف باشه، زیرش قلوه سنگی چیزی نباشه. حالا اگر هم بود میتونیم با پای جوری بزنیم کنار. من اینجا تقریبا پاکسازی کردم، البته خود زمینش هم خوبه، به نظر خیلی صاف میاد. ویو فوق العاده ای. خب چادر رو میشه همینجوری باز کرد، اینجا پهن کرد، اما بهتر قبلش یه زیرانداز ترجیحاً ضد آب بذاریم که هم کف چادرتون کثیف نشه و اگر زمین خیس بود این خیسی منتقل نشه. راجع به این زیرانداز هم توضیح بدیم که چه جاهایی بردیمش. آره این زیرانداز همه جا هر امتحانی رو پس داده، کویر و جنوب و بارون و آره گل و همه. زیرانداز خیلی وفاداری بوده با ما. این مستطیلیه، در چادر به هر سمتی که قرار میخواین بذارین باشه طولش باید سمت در باشه. یعنی ما میخوایم چادر به این سمت باشه، پس اینجوری میندازیم. خب میریم سراغ چادر. اول مهم اینه که اینو صاف عمودی بازش نکنیم. خب چرا؟ چون توش میله است. هنوز بی‌تجربه بساز بگیرش. چادر رو میذاریم وسط و رولش رو باز میکنیم. البته یه نخی هم اینجا من بستم که ممکنه گره کور باشه. بعضی هم میگن گره کوره. تا این نخ رو احسان باز میکنه من یه توضیح بدم که امروز روز دوم کمپمونه و دیروز حالا فیلماشو گرفتیم میذاریم تو ویدیو. خیلی بارون و مه و همه چی بود دیگه. بعد فقط اولش حواسمون نبود، یعنی هنوز مه شروع نشده بود، کابه رو نکشته بودیم رو چادر. یه کمی خود چادر خیس شد، بعد دیگه ولی سریع کابه رو انداختیم و اینا. کابه خیس شد، چند ساعت هم بودیم دیگه، خیلی اونجا بودیم. 2 hours later تایش تکوندیم و یکم گلاش رو پاک کردیم و این حرفا. خلاصه پاک کردیم و دیگه بازش نکردیم. الان همه چی خشکه. امتحانش رو پس داد تو این آب و هوا. حق با سارا بود، گره کوره. اون قرار پاپیون بشه و احسان این که همینجور بکشی بچه هم میشه. نه میگم دراری کلن آموزش بعدی گره. با کاور کاری نداریم. آره دیگه امروز هوا خیلی سیده. با اینا هم کاری نداریم که حالا توضیح میدم چیه. با این کار داریم. الان نه امروز باده، نه بارونه، فقط یه کمی مهه که اوکی دیگه. چون ارتفاعمون اومده پایین تر، روز خیلی رفته بودیم بالا. خب زیراندازی که انداختیم، الان چادر رو باز میکنیم. اون سمتی که میخوایم در باشه همین الان تعیین میکنیم که ما میخوایم در به این سمت باشه. البته این دو در فرقی خیلی نمیکنه. این مرحله که تموم شد بعد ستوناش رو راه بندازیم. اینجور چادرها 2 سری ستون دارن که معمولا توی همچین پکیجی نگهداری میشه. جنسش آلومینیومیه. یک سریشو من درست میکنم، یک سریشو سارا. اول باید ستون رو کامل درست کنیم که یک پارچه بشه و بعد به صورت ضربدری از اینجا ردش میکنیم. میشم اینجوری تیکه کم وارد کرده ولی اینطوری سریع‌تر میشه. اینطوری آرسن. ستونا رو که به صورت ضربدری اوکی کردیم، یه ستون بالاتر یه ستون پایین‌تر. اول اون بالاتره رو به شکل منحنی در میاریم
و بعد اون یکی که چادر شکل بگیره. این کار هم 2 نفری انجام میدیم. ولی کلا چادرش طوری هست که بشه یه نفری هم بعد که منحنی رو درست کردیم اینو بعد وارد محل مناسبش کنیم. من انجام میدم. محل مناسبش رو توضیح بده. محل مناسبش یه دایره شکل فلزیه که این ستون میره داخل. و حالا ستون دوم که میشه ستون زیری. تو میری یا من؟ رفتم. تو تمامی؟ آره. جایی که باید میلا رو محل آخر وارد کنیم ایناست. بعد زیرانداز ما دوباره از این سوراخ‌ها داره، یعنی برای اینکه محکم‌تر وایسه از 2 تا رد می‌کنیم. اگر بارون یا باد باشه کاور رو میندازیم روش و بعد کاور رو میتونیم با این میخا روی زمین محکم کنیم که کلا اگر میخواین چند روز بمونیم و ممکنه اونجا باد بیاد اینو کاملا پیشنهاد میشه. دور و بر چادر میخا رو نصب میکنیم رو زمین و بعد اون یه سری گیره ها داره که به این گرفته میشه. با این تناب هم فکر کنم میشه دورش بست. حالا ما هنوز امتحان نکردیم این قسمتش. خب این کاور چادره که از دفعه قبلی که کم کرده بودیم خیس شده بود چون جای تقریبا مرطوب مهی بود. قطرات هنوز روش دیده میشه با اینکه تکوندیمش و تکوندن خیلی جواب داد چون قطرات همه از این منور شیخ این منور یعنی رو زمین. الان این حرکت رو زدیم که همون نم باقی مونده‌ش هم بره چون فعلا نیازی نداریم به کاور و یک فضای خصوصی و اکسکلوسیو هم برامون درست شد. خوبیای در پنجره توری اینه که علاوه بر اینکه حشره نمیاد میتونی وقتی تو چادری میخوای استراحت کنی بازم ویو رو ببینی.